میگفت داشتم میرفتم مشهد امام رضا، تورا که میرفتیم مثلا 80 کیلومتر به مشهد، یه پیرمردی بغل جاده داشت میرفت. به راننده اتوبوس گفتم آقای پیرمرد رو یه لحظه نگهدار سوار کن، بگم اینو بحث رو جمع کنم. اتوبوس زد بغل، به پیرمرده گفت بیا بالا. گفت نه من پیاده میرم. من رفتم گفتم پیرمرد 80-90 سالت، آفتاب داره میخورد تو سرت، خب بیا بشین بالا، من کرهتو میدم. پیرمرد رو به زور آوردم کنار خودم نشوندم، اتوبوس را افتاد. اتوبوس که را افتاد دیدم این پیرمرده این بغچه رو وا کرد. نگاه کنید بغچه رو وا کرد، دیدم یه ذره نون با کشمش، چند تا کشمش نون میخورد، یه لقمه به من داد، چند تا لقمه به من داد، منم خوردم. دیدم چه خوشمزه است نون با کشمش. میگه چند لقمه رو که تو ماشین خوردیم، رسیدیم به یه رستوران، ظهر بود، همه اومدن پایین، رفتن تو رستوران غذا بخورن. من تو شکمم سیر شده از اون نون و کشمشه، رفتم تو رستوران نشستم، دیدم جلو هر کی یه کاسه خون، همه دارن خون و روده و چیزایی که اصلا حال من. گفتم آقا چی میخورید؟ گفتم کوبیده داریم میخوریم. گفت دارم برگ میخورم، گفت دارم خورشت میخورم. اما تو تمام این ظرفا خون و کثافت و یه چیزهایی میخوردن، کیف میکردن. تموم شد رستوران، آمدیم بالا بیرون، دیدیم پیرمردنی اتوبوس کو، کسی پیرمرد رو ندیده. فهمیدم یه لذت طرف خدا بود به من بدن که یه لقمه، یک بار نون حلال بخوری چشت وا میشه، میبینی مردم چی دارن میخورن. متاسفانه چرا چشم اون امام زمان نمیبینه؟ چون ظاهرا بیناییم، باطنن نابیناییم. این سودا، این پولا، این دخل و خرج ها و و و و و و بفلت از گرفتار شدن هم دار از شما دور شدن زار شدن هم دارم هر که از چشم بیفتاد محلش ندهم عبد آلوده شدن خار شدن هم دارم ای بزماست که هر سو نمیبینیم چشم بیمار شده تار شدن هم دارد چشم بیمار شده